سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستید خوب و عالی باشید. ما امروز اومدیم به جنوب غرب شهر همدان به دهکده توریستی گنجنامه که یک باستانشناس فرانسوی رمزگشایی کرده این کتیبه رو و در واقع معنی این کتیبه یک جور تعریف از خود هست که داریوش و خشایارشا در این کتیبه ها خودشون رو شاه شاهان، شاه بزرگ مردم جهان دونستن. دهکده توریستی گنجنامه خب جاهای مختلفی داره. یکیش که کتیبه هستش و دیگری آبشار گنجنامه هستش که داریم بهش میرسیم. یک جای دیگه هم هست که تلکابین و سورتمه و بانجی جامپینگ، سالن بولینگ و بیلیارد، آکواریوم و جای مختلفی داره که اگه بتونیم میریم اونها رو بهتون نشون میدیم. به نظر من باید یک حداقل نصف روز زمان بذارید بیاین اینجا و تو 5 کیلومتری جنوب غرب همدان هم هستش. این آبشار گنجنامه هستش که 12 متر ارتفاع داره، از ارتفاعات الوند در میاد.
از این طرف ما میرسیم به یک مرکز خرید و قسمتی که برای تلکابین و آکواریوم و سورتمه هستش و اینم بگم که خیلی کلا گنجنامه و این منطقه برای کوهنوردی مناسبه. من خیلی ها دیدم که الان دارن از کوه برمیگردن، مثلا صبح رفتن الان دارن برمیگردن. ما خیلی دوست داشتیم سوار تلکابین بشیم، بریم تو ارتفاعات اینجا بهتون نشون بدیم، ولی به خاطر وزش باد شدیدی که الان داره تو همدان میاد تلکابین بسته بود و کار نمیکرد متاسفانه و حالا گفتم که بهتون بگم.
دوستان و همراهان همیشگی، خیلی ممنونم که تا آخر این ویدیو رو دیدید. امیدوارم که لذت برده باشید. ما سعی میکنیم هر جایی که میریم بهترین و مفیدترین قسمت‌هاشو بهتون نشون بدیم. حالا امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و لذتم برده باشید. حتما نظرتون رو به ما درباره این ویدیو تو قسمت کامنت ها بنویسید. براتون بهترین ها هم آرزو میکنیم. مواظب خودتون باشید. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.